امشب در 24 خبر فوری، گزارش شبکه I24 از آزادی 50 گروگان دو تابعیتی اسرائیل. گفته شده این گروگان‌ها تحویل صلیب سرخ جهانی خواهند شد. The question is whether the Prime Minister is capable. There are many more people in Israel, very able people. They will handle it and he will have to be pushed out. گفتگوی اختصاصی با ایهود اولمرت، نخست وزیر پیشین اسرائیل، به برنامه 24 گفته گمان نمی‌کنه بنیامین نتانیاهو بتونه کشور رو در بحران کنونی رهبری کنه. گزارش نیویورک تایمز از دلایل تأخیر حمله زمینی به غزه، واشنگتن به دنبال فرصتی برای مذاکره برای آزادی گروگان‌ها و آمادگی بیشتر نیروهای اسرائیلی و آمریکایی. It's Al-Qaeda material, official Al-Qaeda material. We're dealing with ISIS, Al-Qaeda and Hamas. و کشف دستورالعمل‌های القاعده در دست نیروهای کشته شده حماس. رئیس جمهوری اسرائیل میگه این جزوه حاوی راهنمای سوزاندن گسترده اماکن و تولید سلاح‌های شیمیایی. از اورشلیم این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از اورشلیم. دقایق پیش شبکه I24 اسرائیل گزارش داده 50 گروگان دو تابعیتی اسرائیل قراره با میانجیگری قطر به صلیب سرخ تحویل داده بشن. پیشتر سخنگوی ارتش اسرائیل در گزارش تازه‌اش گفت حماس در حمله 2 هفته پیشش حدود 222 نفر رو گروگان گرفته. بابک اسحاقی خبرنگار ما از تل‌آویو با ماست. بابک، چه بیشتر می‌دونیم در مورد جزئیات آزادی گروگان‌ها؟ در حال حاضر یک مقام اسرائیلی تایید کرده که حماس 2 گروگان اسرائیلی زن را آزاد کرده، به صلیب سرخ داده. هنوز این 2 تن در دست اسرائیل نیستند. هر دقیقه منتظر هستیم که ببینیم که خبری از اونها خواهد شد. اما آنچه که I24 در رابطه با 50 گروگان گفته، هنوز تاییدیه ای ما نگرفتیم، خبر دقیقی از اون نداریم. اما آنچه که مشهود هست این هستش که حماس به خوبی میدونه که با برگ برنده‌ای که در دست داره و اون 222 گروگانی هستن که در غزه هستن چگونه بازی بکنه و اون میتونه که با همین منوال 2 گروگان، 3 گروگان، چند گروگان را هر دفعه آزاد بکنه و اینجوری جلوی ورود زمینی اسرائیل به غزه را بگیره. نباید فراموش بکنیم که ایالات متحده و اروپا هم در همین رابطه بر اسرائیل فشار میارند که تا حدی که بتونن هرچه بیشتر گروگانها را آزاد بکنن این مسئله ورود به غزه را به عقب بندازه. اما ساعاتی پیش گالانت وزیر دفاع اسرائیل اعلام کرد که از لحاظ آمادگی اسرائیل به زودی از زمین، هوا و دریا غزه را مورد حمله قرار خواهد داد. باید منتظر بمونیم و ببینیم که سیاستمداران اسرائیل، در حال حاضر این در دست ارتش اسرائیل دیگه نیستش و سیاستمداران اسرائیل و در رأس اونها بنیامین نتانیاهو در رابطه با ورود به غزه چگونه تصمیم میگیرن. فشار از یک سو جامعه اسرائیل برای ورود به غزه هر روز بیشتر میشه و در کنار اون فشار خانواده های گروگان ها هم که هر روز تقریبا تظاهرات و اعتراضاتی را در کنار خانه و همچنین مکانهای دیگری در تل‌آویو که به آقای نتانیاهو مربوط میشه انجام میدن و از اون میخوان که گروگانها را سالم بازگردونه. فرداد بابک، الان از 2 هفته هم گذشته این حملات حماس به خاک اسرائیل. با توجه به تأخیری که الان وجود داره در حمله زمینی، با توجه به وضعیت گروگان‌ها، افکار عمومی، رسانه‌ها اینجا چطور دارن واکنش نشون میدن؟
من میپردازم به افکار عمومی و کمتر رسانه ها، زیرا آنچه را که در سر مردمان عادی اسرائیل میگذره میتونی اونها را در کوچه و خیابان، در تاکسی، در فروشگاه ها بفهمی و اون یک کلام هست: آنها تشنه پیروزی هستند. آنها تشنه این هستند که دوباره اون اعتماد به نفسی که نسبت به ارتش اسرائیل، نسبت به کشور اسرائیل دارند بازگرده. اونها میخواهند که دوباره سربلند باشند و بگویند که ارتش اسرائیل شکست ناپذیر هستش. آنچه که در 2 هفته اخیر بسیار مورد تنش قرار گرفته، شکننده شده و آن ارتشی که در جنگ یوم کیپور در سال 1973 در جنگ 6 روزه توانست در 6 روز چند کشور عربی را شکست بده، در حال حاضر شکننده هستش و اسرائیلی ها به دنبال اون هستند که این پیروزی را دوباره به صورتی بازگردونن و بتونن زخم‌های خودشون را که در 7 اکتبر اتفاق افتاد به گونه‌ای مرهم بذارن. در کنار اون به شدت در رابطه با گروگان‌ها حساسیت وجود داره و آنچه که حماس در رابطه با آزادی گروگان‌های غیر اسرائیلی میگوید زخم کهنه ای را در اسرائیل و در بین یهودیان باز میکنه و اون زخم 80 ساله هولوکاست هست. اونها را به یاد روزی میندازه که اسیران اسرائیل یهودی را آلمان نازی جدا میکرد و آنهایی که یهودی بودند در گوشه دیگر و آنهایی که یهودی نبودند در گوشه دیگر قرار میگرفتند. این درست همان کاری هستش که حماس انجام میده و اسیران غیر یهودی را و اونهایی که شهروندی ایالات متحده یا جاهای دیگر را دارن جدا میکنه، اونها را یواش یواش آزاد میکنه، اما یهودی ها را نگه میداره. زخمی کهنه پردرد که اسرائیلی ها منتظر ترمیم اون هستند. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. ایهود اولمرت نخست وزیر پیشین اسرائیل در گفتگوی اختصاصی به برنامه 24 گفته اسرائیل در این مقطع علاقه خاصی به رویارویی مستقیم با ایران نداره، اما اگر حماس ریشه کم بشه ضربه بزرگی به استراتژی‌های منطقه‌ای ایران می‌خوره. از او پرسیدم آیا فکر می‌کنه بنیامین نتانیاهو میتونه کشور رو از این بحران کنونی به سلامت عبور بده؟ نه. وقتی میگم باید بعد از جنگ در مورد شکست اطلاعاتی و اینکه چه چیزی اشتباه انجام شده صحبت کنیم، دلایل خاصی دارم. این چیزیه که من هرگز نمیخواستم بگم و هرگز نمیخواستم اینطور فکر کنم که نخست وزیر قادر به مدیریت اوضاع نیستش. من میدونم که این چیزی نیست که در این زمان باید گفته بشه. ما سیاست رو قاطی نمیکنیم، اما این راجع به سیاست نیست. سوال اینجاست که آیا نخست وزیر توانایی داره؟ افراد بسیار بیشتری در اسرائیل وجود دارن، افراد بسیار توانا که میتونن اوضاع رو مدیریت کنن. بنیامین نتانیاهو باید کنار بره. آنچه که دربارش خیلی شک و تردیدی وجود نداره اینه که تهران داره از حماس و حزب الله و حوثی‌ها حمایت میکنه. با وجود اینکه در حال حاضر ناوهای هواپیمابر آمریکایی در منطقه هستن، حوثی‌ها تلاش میکنن پهپادهاشون رو به سمت اسرائیل بفرستن و همینطور موشک‌هاشون رو. حزب الله همچنان در حال حمله است. آیا فکر میکنید این امر اجتناب ناپذیره که در مقطعی با ایران هم درگیری رخ بده؟ ببینین، درگیری همین الان هم با ایرانه. حماس بازوی دراز شده ایرانه. حزب الله بازوی دراز شده ایرانه. حوثی‌ها بازوی دراز شده ایران هستن. ایران در مرکز همه اینا قرار داره. بدون حمایت مالی و تسلیحاتی و حمایت سیاسی ایران در این منطقه جغرافیایی حماس نمیتونه هیچ کاری بکنه. بنابراین ایران درگیره. سوال اینه که ایران چگونه درگیر خواهد شد؟ آیا ایران در مقطعی وارد رویارویی مستقیم با اسرائیل خواهد شد یا ایران ترجیح میده همونطور که من فکر میکنم از طریق نیروهای نیابتیش عمل کنه؟ با توجه به حمایت‌های مالی و عملیاتی و سیاسی که ایران از حوثی‌ها، حزب الله و بقیه شبه نظامیاش در عراق و سوریه میکنه، من فکر میکنم که ایران ترجیح میده از طریق این نیروها با اسرائیل بجنگه. اما ترجیح اسرائیل چیه؟ من میدونم که ایران ترجیح میده از نیروهای نیابتی استفاده کنه، اما اسرائیلی ها چی میخوان؟ آیا اونها میخوان به هدف اصلی هم ضربه بزنن؟ فکر نمی‌کنم اسرائیل در این مقطع علاقه خاصی به رویارویی مستقیم با ایران داشته باشه. اما اگه حماس رو ریشه‌کن کنیم، ضربه بزرگی به استراتژی‌های منطقه‌ای ایران خواهد خورد. چون ایران یک استراتژی داره و اونم تلاش برای برهم زدن تعادل در منطقه است.
شاید برای اینکه میخواد در نهایت بر کل منطقه تسلط داشته باشه، اما این اتفاق نخواهد افتاد. این اتفاق نخواهد افتاد. دو راه برای جنگ با ایران وجود داره. اونا استراتژی خودشون رو دارن که با عملیات حماس اونو به اجرا گذاشتن. خب ما هم استراتژی خودمون رو داریم. بسیاری از ایرانیان میفهمن که اسرائیل چقدر میتونه مرگبار و خطرناک باشه. بنابراین من مطمئن نیستم که هیچ ایرانی باید بتونه احساس امنیت کنه. وقتی دولت اونا دولت اسرائیل رو تحریک میکنه، راههایی وجود داره که ما میدونیم چگونه این کار رو بدون حمله مستقیم به تهران انجام بدیم. واضحه که نگرانی‌های جدی در اسرائیل در مورد برنامه هسته‌ای ایران وجود داره. شما در دوران نخست وزیریتون به تأسیسات هسته‌ای سوریه حمله کردید. آیا فکر می‌کنید این احتمال در مورد برنامه هسته‌ای ایران هم وجود داره؟ برنامه هسته‌ای ایران متفاوته. برای اینکه یک مکان مرکزی که بخش‌های مختلف رو هدایت کنه وجود نداره. تأسیسات اونا در همه جای ایران پخشه. بنابراین اگه شما یکی از تأسیساتشون رو نابود کنی، همه چیز از بین نمیره و اونها میتونن اون تأسیسات رو نسبتاً سریع بازسازی کنن و به کارشون ادامه بدن. بنابراین شما باید یک راه حل متفاوت داشته باشین تا بتونید با برنامه‌ها و استراتژی‌های برنامه هسته‌ای ایران مقابله کنید. من فکر می‌کنم که این واقعیت که ایران تا امروز به تسلیحات هسته‌ای دست نیافته تا حد زیادی به دلیل کارهایی که ما در این سالها انجام دادیم و فکر می‌کنم راههایی برای مقابله با اونا داریم که باز هم متاسفانه نمیتونم اونا رو با شما در میون بگذارم. فقط امیدوارم مردم ایران بدونن که جنگ ما با ایران به طرق مختلف بسیار ناخوشایند خواهد بود. ما بر علیه دولت ایران و استراتژی‌ها و تجاوزگری‌ها و دشمنی و نفرت پراکنی‌های ایران خواهیم جنگید. ما با مردم ایران نمی‌جنگیم. ما پیشینه روابط عالی با ایرانیان داریم و امیدوارم روز این روابط احیا شه. اما ما باید با دولت ایران به دلیل استراتژی‌ها، جنگ طلبی‌ها، خصومت‌ها، خشونتی که از خود نشون میده برخورد کنیم. بخش کوتاه بوده از گفتگوی من با ایهود اولمرت، نخست وزیر پیشین اسرائیل امروز در تل‌آویو. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، نخست وزیر پیشین اسرائیل برخلاف آقای یائیر لاپید که پیروز باهاش صحبت کردیم معتقده که بنیامین نتانیاهو شاید نتونه کشور رو از این بحران عبور بده. بله، ببینید در اسرائیل واقعا این دو دیدگاه وجود داره. یه دیدگاه وجود داره که ما بایستی با وجود اینکه در حال جنگ هستیم ولی بایستی با انتقاد خودمون از سیاست‌های آقای نتانیاهو ادامه بدیم، چون بعضیا دیدگاهشون این هستش که این فاجعه در زمان آقای نتانیاهو اتفاق افتاده، فاجعه حمله حماس. پس ایشون به عنوان رهبر کشور و کسی که مسئولیت تمام کشور، یعنی کسی که از همه بیشتر مسئولیت داره، بایستی مسئولیت رو بپذیره. کسانی دیگه هم اصلا دیدگاهشون هستش که نه، حالا با آقای نتانیاهو موافق باشیم یا مخالف باشیم، بایستی تمام این مسائل رو بذاریم کنار. در حال حاضر تمرکز بکنیم روی جنگی که احتمال زیاد هنوز 100% نیستش ولی به احتمال زیاد اتفاق خواهد افتاد در غزه با حمله زمینی اسرائیل، و بعد از اینکه حماس به شدت ضعیف شد اون وقت با میتونیم انتقاد بکنیم و از آقای نتانیاهو و تمرکز بکنیم از اشتباهاتی که در داخل اسرائیل قبل از حمله حماس و حتی بعد از حمله حماس اتفاق افتاده. آقای ایهود اولمرت دیدگاهش این هستش که نه، الان بایستی تمرکز بکنیم. آقای یائیر لاپید و کسانی دیگه که حتی در اپوزیسیون هستن میگن که نه، با وجود اینکه ما با آقای نتانیاهو مخالفت داریم، در حال حاضر نبایستی بی‌ثباتی در کشور به وجود بیاد، بایستی با این روال کنونی سیاسی در اسرائیل ادامه بدیم و بعد از جنگ اون وقت حسابرسی میکنیم. خود همین شرایط جنگ هم آخه به نظر میاد آشفتگی هایی درش وجود داره. همین کمی پیشتر هولوش ساعت 9 شب به وقت محلی هارس گزارش داد که ظاهرا آقای بنیامین نتانیاهو با وزیر دفاع آقای گالانت اختلافاتی داره و رفته و با گابی اشکنازی وزیر دفاع پیشین مذاکراتی رو انجام داده. چه تصویری این به ما میده در مورد وضعیت فعلی دولت؟ واقعا نگران کننده است آقای فرزاد، واقعا نگران کننده است. یک گزارش دیگه امروز در روزنامه دو تخرونوت به قلم آقای بارنیا، نخون بارنیا و آقای رونن برگمن که یکی از برجسته ترین سیاستمداران در اسرائیل هستن نوشته که واقعا اعتماد وجود نداره بین کادر سیاسی آقای نتانیاهو و کادر نظامی
اسرائیل و این واقعا یک مسئله نگران کننده هستش. الان ما بایستی هممون بایستی یک دست باشیم، بالاخره اختلاف نظر اینجا اونجا وجود داره، ولی بایستی هر دو کادر سیاسی و کادر نظامی کشور بایستی با هم دیگه همکاری بکنن، بایستی با هم دیگه کار بکنن. ولی الان در اسرائیل گزارش‌هایی وجود داره که واقعاً نگران کننده هستش، گمانزنی هایی هستش که میگن که بعضیا میگن، البته این گمانزنی هستش تایید نشده، که آقای نتانیاهو شاید نمیخواد حمله بکنه به غزه به خاطر اینکه نگران هستش که اگر تلفات بالا باشه در آینده علیه ایشون استفاده خواهد شد و ایشون رو میشه دوباره محکوم کرد در یک کمیته حقیقت یابی و میتونه مشکلاتی که همین الان وجود داره برای آقای نتانیاهو در آینده اتفاقا بیشتر بشه. و ببینید الان در زمان جنگ آقای فرزاد آخرین چیزی که از آخرین چیزهایی که ما احتیاج داریم در اسرائیل سیاست بازی هستش در امور دفاعی کشور در این ساعت بسیار بسیار بحرانی. پس بله این گزارش ها بسیار نگران کننده هستن و ما اونها رو در مطبوعات اسرائیل میشنویم و باید ببینیم که در آینده آقای نتانیاهو چجوری میخواد این مسائل رو حل بکنه. اجازه دارم وقت دارم یه نقطه دیگر رو اضافه کنم؟ بفرمایید. ببینید یه مسئله دیگه هم این هستش که آقای نتانیاهو ببینید ایشون الان 74 سالشه، قبلا هم فکر کنم یک سکته خفیفی داشتن، ایشون یک دستگاه تو قلبشون دارن. ببینید آقای نتانیاهو آدمیزاده مثل من و شما، 74 سالشه، 3 کیفرخواست علیهشه. الان جنگ زمان ایشون شروع شد که 1400 نفر کشته شدن. بعد از اینکه این جنگ تموم بشه کمیته حقیقت یابی علیه ایشون هستش. یه آدم چجوری میتونه با این همه فشار کنار بیاد؟ پس نگرانی های ما میتونیم داشته باشیم در مورد اینکه آیا از دیدگاه سلامتی آقای نتانیاهو میتونه با این همه مشکل یک نفره واقعا مدیریتشو بکنه، چون کسانی که در دولت ایشون هستن توانایی مدیریت حوزه های خودشون رو ندارن. الان اختلافات، انتقاد شدید از وزیر دارایی، انتقاد شدید از وزیر ترابری و همه اینا میاد آقای نتانیاهو باید یه جوری مدیریت بکنه. پس باید نگران بود در مورد اینکه آیا از دیدگاه سلامتی ایشون میتونه در دراز مدت واقعا ادامه بده یا نه. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ما. نیویورک تایمز به نقل از مقامات آمریکایی گفته دولت بایدن به اسرائیل توصیه کرده تهاجم به غزه رو به تعویق بندازه. این مقامات گفتن آمریکا امیدواره با این کار زمان بیشتری برای آزادی گروگان‌ها بخره و کمک‌های بشردوستانه بیشتری به غزه برسونه و همینطور پایگاه‌هاش رو در خاورمیانه در مقابل تشدید تنش‌ها از سوی ایران تقویت کنه. وزیر خارجه آمریکا گفته ایالات متحده و اسرائیل از هر ابزاری برای آزادی گروگان‌ها استفاده می‌کنن. یک مقام آگاه از مذاکرات هم که عمدتاً از طریق قطر انجام میشه گفته حماس هشدار داده که تهاجم زمینی احتمال آزادی گروگان‌ها رو بسیار کمتر میکنه. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک از ترکیه با ماست. آقایی، کارت مهمی حماس در دست داره و اون تعداد قابل توجهی گروگان هست و گروگان‌هایی که فقط اسرائیلی نیستن، شهروندان ایالات متحده و بعضی از کشورهای مهم اروپایی هستن که شرکای عمده اسرائیل به حساب میان. چقدر فکر می‌کنید این کارت در دست حماس میتونه برای اونها هم زمان بخره و هم احتمال یک یورش زمینی گسترده رو محدود بکنه؟ خب بستگی داره که موضع آمریکا اینجا چگونه باشه و چقدر اسرائیل بخواد روی موضع اصلی خودش یعنی انجام عملیات زمینی پافشاری بکنه. ببینید دولت بایدن قطعا یک سری مشاوره ها و توصیه هایی رو در اختیار اسرائیلیا قرار میده. این امر طبیعی هست، اما با توجه به وضعیت خطرناکی که اسرائیل در اون قرار داره بعید به نظر میرسه که اسرائیل بخواد کاملا از آمریکا، یعنی اینکه بخوان به تأخیر بندازن اون عملیات رو و خواسته‌های دیگه آمریکا بخواد کاملا تبعیت بکنه. هرچند واقعیت این هستش که اسرائیل در این جنگ به حمایت و پشتیبانی نظامی و سیاسی آمریکا نیاز داره، اما چون مسئله و بحران برای اسرائیل بحران موجودیتی است، ممکنه که اسرائیل یعنی مشخصا نتانیاهو روی موضع خودش پافشاری بکنه، به هیچ وجه کوتاه نیاد. بله ممکنه عملیات زمینی به تأخیر بیفته که این گروگان‌ها تعدادشون آزاد بشن، ممکنه حتی شکل و فرم عملیات زمینی تغییر
تغییر پیدا بکنه، اما اصل عملیات زمینی بعید به نظر میرسه که در اصل اون بخواد تغییر ایجاد بشه. آمریکا خوب میدونه که الان توی یک جبهه جنگ در قلب اروپا درگیر هست، در اوکراین، و نمیخواد پاش به یک جبهه جنگ جدیدی اون هم در خاورمیانه باز بشه، در منطقه‌ای که اساساً راهبرد آمریکا این بوده که به تدریج تعهدات نظامی خودش رو کم بکنه. به خاطر همین ترجیح آمریکا این هستش که با کمک قطری‌ها میانجیگری بکنن که بلکه بتونن روی دولت نتانیاهو فشار بیارن، البته از اون ور گروگان‌ها آزاد بشن تا جایی که ممکنه، روی دولت نتانیاهو فشار بیارن که به دیپلماسی زمان بده و یه آتشبسی رو به اسرائیل تحمیل بکنن و قضیه فیصله پیدا بکنه. اما به نظر من البته دلیل دیگه هم میتونه داشته باشین که اجازه بدن که نیروها و ادوات نظامی آمریکایی بیشتر بیاد به منطقه خاورمیانه. زمانی که قدرت بازدارندگی آمریکا تثبیت شد، اون موقع چراغ سبز داده بشه به اسرائیل که بخواد عملیات زمینی رو انجام بده. ولی به نظر من مسئله برای اسرائیل بسیار بسیار خطیر و مهم هست. من اینو از منظر روابط بین الملل و اون نگاه راهبردی و نظامی که دارم میگم. اسرائیل اتفاق کمی براش رخ نداده. اسرائیل قدرت بازدارندگی خودش رو از دست داده و این برای هر کشوری یک فاجعه است. به نظر من اسرائیل یا هر کشوری که قدرت بازدارندگی خودش رو از دست بده، من توصیه نمی کنم که بخوام هواداری از طرفی باشه. هر کشوری در روابط بین الملل قدرت بازدارندگیش رو از دست بده، باید بتونه قدرت بازدارندگی خودش رو احیا بکنه در کوتاه‌ترین زمان ممکن و به هر قیمتی. تکرار میکنم، به هر قیمتی، ترجیحاً با رعایت قوانین جنگی، چون مسئله بازدارندگی ارتباط تنگاتنگی داره با مسئله حاکمیت، تمامیت ارضی کشور، مسئله بود و نبود یک کشوری در عرصه روابط بین الملل. بنابراین این مسئله به نظر من شوخی بردار نیست و اسرائیل تمامی این جوانب رو بررسی میکنه. ممنونم از شما حسین آقای پژوهشگر روابط بین الملل و امور استراتژیک. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 در تلویزیون ایران اینترنشنال هستید از جنگ اسرائیل و حماس. خب تصاویر زنده داریم از غزه تاریک، همونطور که کمی بیشتر در گفتگو با همکارم بابک اسحاقی هم اشاره شد. حماس، گروه حماس، ببخشید تصاویر زنده از غزه نیست، به نظر میادش که رئیس جمهوری آمریکا قراره صحبت بکنه. بله، تصاویر زنده غزه رو الان داریم. همونطور که کمی پیشتر همکارم هم اشاره کرد، گزارش‌های وجود داره که حماس میخواد تعدادی از شهروندان دو تابعیتی رو آزاد بکنه. خود این گروه تایید کرده که 2 نفر رو تا به این لحظه آزاد کرده. در دقایق گذشته شهرداری سدرات در جنوب اسرائیل اعلام کرده که راکتی که از سمت نوار غزه به این منطقه پرتاب شده بود در پارک مرکزی این شهر فرود آمده، اما تلفاتی نداشته. قرار هست فردا صبح هم امانوئل مکرون با خانواده‌های شهروندان فرانسوی که در دست حماس گروگان هستند دیدار بکنه. آقای مکرون عازم اسرائیل هست و طبیعتاً پوشش ویژه‌ای هم خواهیم داشت از سفر او به اسرائیل. رهبر اقلیت سنای آمریکا گفته جمهوری اسلامی حامی اصلی تروریسم که به روسیه، حماس و حزب الله پهپاد و تسلیحات ارسال میکنه. میچ مکانل سناتور جمهوری‌خواه با اشاره به اینکه از این پهپادها برای حمله به غیر نظامی ها استفاده میشه، گفته جمهوری اسلامی در کنار چین و روسیه محور شرارت جدید و خطر فوری برای آمریکاست که واشنگتن باید با او به شکل فوری مقابله کنه. آقای مکانل 81 ساله گفته در عمر شاهد افزایش تهدیدات جهانی در این سطح نبوده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، آقای مکانل به فاکس نیوز هم گفته کمک‌های جمهوری اسلامی به روسیه و شبه نظامیان حماس و حزب الله 2 موضوع جدا از هم نیستند و آمریکا باید با هر دو به صورت همزمان مقابله کنه. فردا تو و بینندگان برنامه میدونید در طول 2 هفته اخیر همون گزارش دادیم کنگره آمریکا در وضعیت آچمز سیاسی قرار دارد، به خاطر که جمهوری خواهان نمیتوانند رئیس مجلس انتخاب بکنند و کماکان هم نتوانستند. در هفته 3 نداشتن رئیس مجلس هستیم. با این حال آقای میچ مکانل رهبر اقلیت در سنای آمریکا در یک اقدام نادر روز یکشنبه به چند شبکه اصلی آمریکایی مصاحبه داد، از جمله فاکس نیوز، و اونجا به نظر می آید که کاملا خودش رو مدافع طرح کاخ سفید برای حمایت از اوکراین، اسرائیل، تایوان و مرزهای جنوبی نشون داد
و گفت از سیاست دولت بایدن در این زمینه حمایت میکند. ضمن اینکه به نظر میآید آقای مک‌کانل تا حدودی هم از همحزبی‌های خودش که میگویند داستان اوکراین و اسرائیل جداست و دو تا بسته دفاعی کاملا جداگانه است انتقاد کرد و گفت نمیشه اینها رو به عنوان دو تا مشکل جداگانه دید. آقای میچ مک‌کانل گفت اگر جمهوری اسلامی داره پهپاد میدهد به روسیه، این پهپادها علیه غیر نظامیان در اوکراین داره استفاده میشه و همین مسئله هم در مورد حماس صدق میکنه، یعنی اینکه جمهوری اسلامی پهپاد میدهد به حماس، اونجا هم برای غیر نظامی ها استفاده میشد. آقای میچ مک‌کانل گفت این دو به هم مربوط است و نمیشود ما به یکیش بیایم ایراد بگیریم و اون یکی رو نادیده بگیریم. بنابراین از این جهت به نظر میاد رهبر اقلیت همونجور که گفتم در یک اقدامی نادر به عنوان مدافع طرحی کاخ سفید داده است برای اینکه بودجه جدید دفاعی آمریکا شامل بسته دفاعی اوکراین و اسرائیل باشد حمایت کرد. ضمن اینکه حدوداً یک ساعت پیش جان کربی سخنگوی کاخ سفید هم در کنفرانس مطبوعاتی امروز گفت تا وقتی که کنگره آمریکا تایید نکنه بودجه دفاعی اسرائیل و دولت بایدن قادر نخواهد بود کمک‌های دفاعی جدید در اختیار این کشور قرار بده. گزارش‌های زیادی است از جمله گزارش نیویورک تایمز که میگن دولت بایدن داره فشار میاره به اسرائیل که به عقب بندازن این حمله زمینی رو تا شاید بتونن گروگان‌های بیشتری رو که در دست حماس آزاد کنن. همین سوال رو هم از آقای جان کربی امروز پرسیدن در کنفرانس خبری امروز در کاخ سفید. ایشون گفتش که دولت امریکا و اسرائیل روی یک صفحه قرار دارن، با هم موافقن در مورد اینکه اسرائیل باید بره و انتقام نظامی بگیره از حماس و باید کار حماس رو یک سره بکند. اما در عین حال گفت دولت بایدن در حال مشاوره دادن به اسرائیلی هاست در مورد چالش های پیش رو در غزه، در مورد چالش های بشردوستانه، در مورد اینکه اونجا الان مسئله اینکه یک سری از آذوقه و دارو و آب و امکانات اولیه که احتیاج دارن مردم غزه باید به اونجا برسه. باید سعی کنه دولت اسرائیل این دوتا داستان رو در کنار هم در نظر بگیره. ضمن اینکه در آمریکا هم فشارهای زیادی اینجا وجود دارد در مورد گروگان‌هایی که دست حماس هستند و آمریکایی هستند. برخی از تحلیلگران از جمله آقای پیتر سایهن، من دیروز داشتم گوش می‌کردم به یک پادکستی، داشتن میگفتن اصلا اون دوتا ناو هواپیمابری که الان در منطقه شرق مدیترانه حضور دارند، دلیل اول حضورشون اونجا این است که ایالات متحده یک پیوند محکم با شهروندان خودش داره و اون پیوند این است که اگر شما آمریکایی هستید که به گروگان گرفته میشید، مهم نیست که قبلا چه کار کردید، مهم نیست که چه سابقه کیفری داشتید، آمریکا میآید برای اینکه شما را نجات بدهد. و الان هم در مورد این پرونده این 10 تا 12 نفری که گفته میشوند آمریکایی هستند، آقای پیتر سایهن گفتش که امریکا این داستان رو به کشور دیگری واگذار نخواهد کرد که شهروندان خودش رو بخواهد آزاد کنه. همیشه آمریکا به طور مستقیم عمل میکنه و ایشون گفت اون دو تا ناو هواپیمابر اونجا هستن تا به محض اینکه فهمیدن این گروگان ها کجاست، اون وقت ممکن است نیروهای آمریکایی خودشون رأساً اقدام بکنن و به اسرائیلی ها هم حتی نگن برن داخل و گروگان ها رو آزاد کنن. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. رئیس جمهوری اسرائیل میگه یکی از شبه نظامیان کشته شده حماس یک راهنمای ساخت سلاح شیمیایی به همراه داشته. اسحاق هرتزوگ گفته این جزوه مربوط به القاعده و حاوی دستورالعمل‌های تولید سلاح شیمیایی و ایجاد حریقه. It's Al-Qaeda material. این جزوه القاعده است، جزوه رسمی القاعده. ما با داعش، القاعده و حماس سر و کار داریم. این چیزیه که ما با اون مواجهیم. این جزوه حامل دستورالعمل‌های تولید سلاح‌های شیمیاییه و در اون درباره ایجاد آتش‌سوزی و همینطور مواد شیمیایی مختلفی که میشه ازش سلاح‌های شیمیایی تولید کرد بحث شده. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای سبتی، دیشب هم کوتاه در باره این گزارش صحبت کردیم. چقدر فکر میکنید که این میتونه نگرانی ها رو افزایش بده اینجا در اسرائیل اگر واقعا گروه حماس بخواد بره سراغ استفاده از سلاح‌های بیولوژیک و شیمیایی؟ با سلام و شب بخیر به شما و بینندگان عزیز.
ببینید من یه مقدمه کوچیکی بگم درباره تندروتر شدن گروه‌های فلسطینی. هر چقدر که زمان میگذره ما شاهد هستیم که اونها رو به تندروی بیشتر و بیشتر دارن و انگار یک مسابقه هست بین اونها که کی تندروتره و کی خودش رو بیشتر نزدیک میکنه واقعا به اون گروه‌های واقعا قاتل داعش و طالبان و غیره. حتی اونهایی که اسرائیل با اونها برخورد کرد در جنوب و کشته شدن یا اسیر شدن، بسیاری از اونها حتی ظاهر داعشی دارن، پرچم‌های داعش رو داشتن و یک جور راهنماها همون جور که گفتید، حالا چه از نظر تعلیمات و ایدئولوژی بود در کیفاشون پیدا کردن و چه راهنمای ساخت یک مثلا بمب شیمیایی کوچک یا چه جور مواد رو با هم مخلوط کنن تا این یک ماده‌ای ساخته بشه که بتونن یک ضرر بزرگتری بزنن. این بیرحمی و این شقاوتی که در اونها پیدا میشه در چند سال اخیر واقعا غیر منتظره و غافلگیرانه است، چون همیشه در اسرائیل تصور میشد که داعش خیلی کم ورود کرده به دلها و به مغزهای فلسطینی ها، هم در غزه هم در جاهای دیگه. ولی الان ما شاهد هستیم که اینها واقعا وقتی که جوابی نمیگیرن از اون گروهی که درش بودن، حالا مثلا میشه برگشت به سازمان آزادی بخش فلسطین، وقتی اونجا جوابی نداده رفتن به حماس رسیدن و اونجا جوابی نداده پس دارن هی تندروتر و تندروتر میشن. بنابراین در اینی که یه همچین چیزی پیدا کردن پیش اونها شکی و تعجبی نیست، ولی باید واقعا ریشه این موضوع رو پیدا کرد و ببینن که تا چه حد این افکار و این ایدئولوژی در داخل اینها ریشه پیدا کرده. الان ببینید در اسرائیل یک عده هستن و این حرف واقعا ناراحت کننده هست، یک عده هستن که میگن همه غزه حماس است و ما باید در واقع تکلیف رو با همه غزه یکسره کنیم. این حرف زیاد معقولی نیست، با 2 میلیون نفر نمیشه کار رو یکسره کرد و باید واقعا ریشه اون ایدئولوژی و اون افکاری که حتی یک مقدارش از رژیم جمهوری اسلامی میاد، یک مقدارش از داعش میاد، ریشه اون تعلیم ها رو باید در بیارن. چقدر فکر میکنید که نقص اطلاعاتی وجود داشت که ندیدن سرویس های اطلاعاتی اسرائیل که حماس تبدیل به چه نوع گروهی داره میشه؟ ببینید چون من در طبق چیزهایی که روش کار کردم سالها و عقیدم به این جا رفته که تبلیغات و ایدئولوژی گاهی وقتا خیلی مهمتر از موشک و راکت هست، من میتونم از این نظر در این مورد حرف بزنم و این نقص اطلاعاتی که تبلیغات رو گاهی وقتا به صخره میگرفت و زیاد اهمیت نمیداد و مثلا میگفتن خب حالا اینها یه آهنگی درست کردن و مثلا حرف جهاد میزنن یا حرف از مثلا روز موعود میزنن که البته در پیش اینجور گروه ها روز موعود و آمدن حالا یک منجی خیلی شدیدتر و با جنگ و با خونریزی و اینها هست و من روی این مسئله تبلیغات خیلی همیشه تاکید میکردم که باید همیشه حرف اونها رو هم گوش بدیم، به تلویزیون هاشون هم اهمیت بدیم، به اون شعرهاشون هم اهمیت بدیم و اینها حرفایی بود که در اونجا بود و میشد تندروی رو دید. من فکر میکنم که اسرائیل از این نقصی که از نظر تبلیغاتی روش اهمیتی نگذاشت و خوب گوش نکرد، خوب ندید که اینها به چه سویی دارن میرن و چه جور مقایسه نکرد که چقدر تبلیغاتشون از 15 سال پیش مثلا تا به الان چه تغییراتی کرده یا حتی کتابای درسی غزه رو کسی چک کرده. اینها کسایی که اومدن داخل این خاک اسرائیل و این کشتار رو کردن، اینها کسایی هستن که در سال 2002 در حین انتفاضه دوم به دنیا اومدن و روی این ایدئولوژی ها بزرگ شدن. پس باید اول ریشه اون ایدئولوژی رو میزدن در همون انتفاضه دوم وقتی واقعا شکست دادن که نزدن و من فکر می‌کنم این یه بعد خیلی مهمیه که باعث نقص اطلاعاتی شده. بله راکت و موشک و این چیزها هست، گنبد این آهنین جلوشو میگیره یا همون مواد شیمیایی که گفتیم بالاخره یه رد پایی، یک رسیدی پیدا میکنن که این خریدها رو کردن، این مواد رو پیدا کردن، ولی تبلیغات و ایدئولوژی قسمت مهمی بوده که واقعا اهمیتی بهش داده نشده بوده. ممنونم از شما. بن صفتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل آویو.
گزارشی درباره زیرساخت‌های فنی اینترنتی گروه حماس نشون میده برخی دامنه‌های اینترنتی که این گروه استفاده کرده احتمالاً مربوط به سپاه پاسداران و مشخصاً نیروی قدس بوده. شرکت امنیتی سایبری رکورد فیوچر که این گزارش رو منتشر کرده میگه ارزیابی زیرساخت اینترنتی حماس نشون میده برخی از دامنه‌ها و زیردامنه‌هایی که این گروه استفاده کرده نام‌های فارسی مثل همراه، مدیر و ایران داشته. مهدی سارمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از کانادا با ماست. آقای سارمی‌فر، چقدر بررسی این ارتباطات اینترنتی، زیرساخت‌ها و دومین‌ها یا سایت‌هایی که حماس داره میتونه تصویر دقیق‌تری بده هم به تحلیلگران هم به سرویس‌های اطلاعاتی که کم و کیف رابطه اونها با سپاه پاسداران چطور هست؟ بله، اگر که داستان این اپلیکیشن خاص رو دنبال بکنیم چیزای جالبی به دست میاریم در همین داستان. مثلا این اپلیکیشن اسمش از قسام ببخشید و کتایب عزالدین قسام یعنی گردانهای عزالدین قسام اینو میسازن. اپلیکیشن کاملا از لحاظ دسترسی ها و کارهایی که میخواد وقتی نصب میشه روی موبایل شما انجام میده کاملا امنه، یعنی نه دسترسی به گالری میگیره نه دسترسی به هیچ اطلاعات در حقیقت شخصی کاربر میگیره. کاری که میکنه خبررسانی و اطلاع رسانی وصل میشه به یه سروری و از اونجا محتوای تصویری و تبلیغاتی و پروپاگاندای حماس رو پخش میکنه. البته خب اون سرورها الان بسته شده. داستان این سرور هم اینه که در روزی که در حقیقت حماس حمله میکنه به اسرائیل، این اپلیکیشن روی به سرورهایی وصل شده که در پاناما هاست میشن، همون روز منتقل میشه به داخل روسیه و شروع میکنه اطلاعات رو روی این اپلیکیشن منتشر کردن. روز 11 اکتبر یعنی 4 روز بعد اپلیکیشن اون سرورها فیلتر میشن و سرورهای جدیدی راه میفته. حالا چند تا نکته وجود داره. یکی این سرورها رو وقتی دو اسماشون رو نگاه میکنیم این اسم‌ها کاملا فارسی هستن و نکته دیگه این که یک نرم افزاری وجود داره اسم گوگل آنالیتیکس. خدمات گوگل هست به دارندگان اپلیکیشن و وبسایت که کمک میکنه که مشتریاشون رو بشناسن. کاربر یا یوزر آیدی که باهاش گوگل آنالیتیکس برای این اپلیکیشن گرفته برای چند تا ابزار دیگه مشابه برای یک گروه هکری به اسم TAG63 هم اینها رو گرفته. حالا به ما چی نشون میده که چرا هم قرار دادن اینها؟ اینکه اون در حقیقت کدهای ایرانی که متنشون فارسیه مثل همین واژه‌هایی که گفتیم مدیر و اینها در اپلیکیشنی استفاده شده که یک گروه تهاجمی سایبری حماس که ما میدونیم سابقه عملیات و حمله های قبلیش چی بوده در حقیقت اون اپلیکیشن رو ساخته. حالا اون اپلیکیشن برای کار دیگه غیر از حمله سایبری ساخته، خدمات جنبی بوده که حالا به حماس میداده برای ساختن یک اپلیکیشن تبلیغاتی. ولی اینکه اینا با هم همکاری میکنن به ما نشون میده که همونطوری که در محیط واقعی و فیزیکی سپاه قدس در حقیقت با این استراتژی که از نیروهای محلی استفاده میکنه و با فرماندهی که وصل به داخل ایران و فرماندهی محور مقاومت نیروهای داخلی کشورهای مختلف برای سپاه عملیات انجام میده، در محیط سایبری یا مجازی هم ما با اتفاق مشابهی مواجه هستیم. یعنی تیم‌های سایبری و تیم‌های تهاجمی سایبری در جاهایی مثل غزه و اینها حضور دارن، برای حماس عملیات انجام میدن و در سطح بالا هماهنگی‌هایی که انجام میدن نیازهای فنی که دارن با هماهنگی نیروهایی که به هر حال ما اینجا میتونیم بگیم فارسی بلدن، ایرانی هستن، ولی خب همه میدونیم که وصلن احتمالاً زیادی به سپاه قدس، دارن از اونها پشتیبانی لوجستیک و امکانات و کد و چیزهای مشابه انجام میده. ممنونم از شما. مهدی سارمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجاینا در کانادا با ما. در شرایطی که وزیر خارجه و وزیر دفاع آمریکا پیش بینی کردند که نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی به جنگ اسرائیل و حماس دامن بزنند، در عراق و سوریه شبه نظامیان مورد حمایت ایران به اهداف آمریکایی حمله کردند. در همین حال در ایران تلویزیون حکومتی در حال آماده سازی افکار عمومی برای احتمال ورود مستقیم ایران به جنگ. مجتبی پور محسن گزارش میده. تلاش همزمان واشنگتن و تهران برای اعلام رسمی ورود جمهوری اسلامی به جنگ حماس و اسرائیل. بیش از 2 هفته پس از حمله حماس به اسرائیل و ادامه جنگ، آمریکا موضعش نسبت به دخالت ایران در این جنگ را به شکلی ملایم تغییر داد. وزیر خارجه آمریکا یکشنبه گفت واشنگتن بر این باور است که احتمالاً نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی به جنگ حماس و اسرائیل دامن خواهند زد. او گفت پیام محکمی به تهران فرستاده شده
تا حزب الله و جمهوری اسلامی را از گشودن جبهه جدید و گسترش جنگ باز دارد. همزمان وزیر دفاع آمریکا هم پیش بینی کرد حملات به نیروهای آمریکایی در منطقه افزایش یابد. اخیراً ما شاهد حملات موشکی و پهپادی علیه پایگاه‌های مستقر نیروهای ما در عراق و سوریه بودیم. ما نگران تشدید بالقوه تنش هستیم. در واقع آنچه می‌بینیم چشم‌انداز یک حمله قابل توجه است. تشدید حملات به نیروهای ما و مردم ما در سراسر منطقه. در 2 هفته گذشته آمریکا تلاش کرد دخالت ایران در جنگ اخیر خاورمیانه را نادیده بگیرد یا دست کم به آن اعتراف نکند. موضعی که کمابیش اسرائیل هم داشته. اعتراف به دخالت ایران در جنگ واشنگتن و تل‌آویو را ناگزیر به اقدام نظامی علیه ایران می‌کند. اما در 1 هفته گذشته تغییراتی در میدان بازی رخ داده. مقام‌های ارشد جمهوری اسلامی پیشتر تهدید کرده بودند در صورت حمله زمینی اسرائیل به غزه، تهران نیروهای نیابتیش را علیه اسرائیل وارد جنگ می‌کند. اگر چنانچه این جنایت ادامه پیدا کنه، مسلمان‌ها بیتاب میشن، نیروهای مقاومت بیتاب میشن، کسی جلو اینا رو دیگه نمیتونه بگیره. اینو بدانن. امیر عبداللهیان هفته گذشته گفته بود دست گروه‌های مقاومت روی ماشه است، یعنی دست جمهوری اسلامی روی ماشه‌هایشان است. اما به نظر می‌رسد تهران آرام آرام دستش را از روی ماشه برداشته. اسرائیل به رغم اعلام قبلی به غزه حمله زمینی نکرده، اما هم حزب الله حملاتی هرچند محدود به اسرائیل داشته و هم شبه نظامیان شیعه مورد حمایت جمهوری اسلامی در عراق به پایگاه‌های آمریکا در عین الاسد در استان الانبار و الحری در اربیل حمله کردند. در سوریه هم پایگاه التنف هدف حمله نیروهای مورد حمایت ایران قرار گرفته. در این ویدیو که در یک کانال تلگرامی وابسته به حماس منتشر شده، صدای یک نیروی ایرانی شنیده می شود که در میانه درگیری در جنوب لبنان به فارسی حرف می‌زند. آقا تو رو خدا این یتم رمی العدید من قذائف. در واقع آنچه آمریکا از آن می‌ترسید گام به گام در حال وقوع است. اینجا مرز اردن با اسرائیل است. عراقی‌هایی که به بهانه اعتراض به جنگ غزه به مرز نزدیک شدند. این نیروها و تجهیزات هشت شعبی است که به بهانه اختلاف با دولت اقلیم کردستان به خط شدند. اما به نظر می‌رسد هدف این سفارایی‌ها مشخص است. آن سو در تهران جمهوری اسلامی مشغول آماده سازی افکار عمومی برای ورود احتمالی به جنگ است. سربازگیری برای جنگ غزه اگرچه در ابتدا حرکتی نمادین به نظر می رسید، اما حالا وارد فاز تازه‌ای شده. این سخنان سعید لیلاس فعال سیاسی اصلاح طلب اگرچه بحث‌انگیز شده، 500,000 نفر ثبت نام کردن. اینو چجوری توجیه می‌کنین؟ خدا کنه به حق 5 تن راه بدن که بریم اقلا، چون منم حاضرم برم ثبت. اما دلیل نمایش حضور او این جملات بود. شما دیدید حجت الاسلام سید محمد خاتمی چه بیانیه فاخر و درجه یکی در مورد فلسطین داد، یا حسن آقای خمینی یا آقای روحانی. جمهوری اسلامی می‌خواهد ایده حضور احتمالی مستقیم در جنگ با اسرائیل را به مردم بفروشد. با این دستور کار که جنگ مطالبه همه مردم ایران از اصولگرا تا اصلاح طلب است. ایران حتی اگر قبلا قصد ورود مستقیم به جنگ را نداشته، به نظر می‌رسد سیاست آمریکا در قبال تهران جمهوری اسلامی را جسورتر کرده. تهران به نظر دندانهای دولت بایدن را شمرده و ارزیابیش این است که در مقابل حریفی به زعم تهران ضعیف دلیلی برای عقب نشینی وجود ندارد. دونالد ترامپ رئیس جمهور پیشین آمریکا هشدار داده که به دلیل ضعف جو بایدن جهان به سمت جنگ جهانی سوم می‌رود. جنگی که به نظر مدت هاست در مواضع دیپلماتیک آغاز شده و تحولات پیش رو نشان خواهد داد که آیا رنگ واقعیت به خود می‌گیرد یا در همان کلمات به پایان می‌رسد. مجتبی پورمحسن، لندن. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، در این بالای 2 هفته‌ای که پوشش ویژه داشتیم اینجا از اورشلیم، بارها در مورد احتمال و میزان و کم و کیف دخالت‌های ایران صحبت کردیم. به نظر میاد که شما اعتقاد دارید که ایران احتمالاً نمیخواد خیلی وارد این درگیری به صورت مستقیم بشه، اما حرفایی که از طرف مقامات آمریکایی داریم میشنویم به نظر میاد که خیلی تنش، احتمال افزایش تنش بالا هست. ببینید آقای فرداد، در لحظه‌ای که ما با هم صحبت میکنیم من هنوز قویاً بر این باور هستم که حکومت ایران نمیخواهد که وارد جنگ بشه. همین اقدامات نمایشی که انجام دادن، اعلام کردن نام‌نویسی بکنید،
خب نامنویسی بکنن، کیا بیان نامنویسی بکنن؟ چه تجربه جنگی دارن؟ چگونه تعلیمات نظامی رو برای رویارویی با اسرائیل گذروندن؟ اینها همش نمایشه. بعدم اگر سپاه پاسدارانی وجود داره و این قدرت کوبنده رو داره، چه احتیاجی هست که مردم بیان نامنویسی بکنن؟ ادعا میکنن، میگن 500,000 نفر نامنویسی رو میفهمم آقای امیر که ممکنه شعار و تبلیغات باشه، اما حمله به پایگاه‌های آمریکا در عین الاسد، راکت هایی که از یمن به سمت اسرائیل پرتاب شده، پهپادهایی که از یمن برخاستن، موشک پرانی هایی که از سمت حزب الله میشه، اینا همه به شکلی غیر مستقیم هم حتی اگر باشه پیام هایی است که تهران داره میفرسته به اسرائیل. ببینید کاملا درست میگید، یعنی عملا ما یک جنگ منطقه‌ای داریم و تمام این آنچه را که گفتید قبول دارم و اتفاق افتاده، منتها در ابعاد بسیار کوچیک بوده و بی سابقه هم نبوده. شاید تنها رویداد بی سابقه پهپادهایی بود که حوثی‌ها پرتاب کردن یا پرواز دادن، تازه اونم من مطمئن نیستم که هدف اسرائیل بود. احتمال داره که اینا میخواستن یک کار آزمایشی و تجربی نشون بدن که با واکنش سریع ایالات متحده روبرو شدن. ببینید جنگ یک قواعدی داره و یک امکاناتی و یک احتیاجاتی داره. هیچ کدوم از اینها رو حکومت ایران نداره. اولا اگر سپاه پاسداران چرا خودش وارد جنگ نشه؟ بعد چطوری نیرو منتقل بکنن؟ من قبول دارم که در 44 سال اخیر هیچگاه هیچ جنگ مستقیمی بین حکومت اسلامی ایران و اسرائیل رخ نداده و بعید میدونم که رخ بده، به چند علت. یکی این که برای انجام جنگ یک بنیه اقتصادی بسیار قوی لازمه. اسرائیل اقتصادش انقدر قوی هست که مردمی رو که آواره شدن در هتل‌ها جا میده، براشون پول تو جیبی میذاره و انواع و اقسام دیگر. اقتصاد حکومت ایران ویرانه، بدون یک اقتصاد قوی نمیشه وارد جنگ شد. دوم این که اگر جنگی رخ بده، اسرائیل دلش میخواد که فوراً اقدام بکنه و بره با امکانات بسیار عظیمی که داره تأسیسات اتمی و موشکی حکومت ایران رو منهدم بکنه و این توانایی رو داره. آمریکا وارد جنگ مستقیم با حکومت ایران نخواهد شد، ولی تمام جنگ افزارهای مورد نیاز اسرائیل رو با کمال میل بهش خواهد داد. اون بمب سنگرشکن. بنابراین حکومت ایران ممکنه که در ظرف چند روز تمام به تأسیسات اتمی و موشکی خودش رو از دست بده. یه نکته دیگر که به نظر من حکومت ایران رو به فکر وامی داره که دست به ماجراجویی نزنه و اون این است که اگر سپاه پاسداران حکومت اسلامی ایران وارد جنگ با اسرائیل بشن، با واکنش کوبنده روبرو بشن، این فرصت بیشتری رو برای مردم ایران به وجود میاره که به پا خیزن و حکومت رو براندازن. به علت تمام این ملاحظاتی که گفتم و حضور قاطعانه ایالات متحده در خاورمیانه، اون دوتا ناوگان ها، اون موشک های تاد و پاتریوت و امکانات دیگر، من هنوز بر این باورم که حکومت ایران مستقیم وارد جنگ نخواهد شد. نیروهای نیابتی خودش رو حد اکثر وارد نبرد خواهد کرد، ولی قدرت این نیروهای نیابتی بسیار محدوده. فراموش نکنیم بزرگترین قدرت نظامی حکومت ایران که شاید از خود سپاه پاسداران قوی تر باشه در لبنان منتظره و اون هم هیچ علاقه‌ای در حال حاضر به ورود به جنگ نمیده و تمام عملیات ایذایی که ما در 17 روز اخیر شاهدش بودیم بسیار کنترل شده و بسیار محدود است. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. کاروان کامیون‌ها برای ارسال کمک‌های بشردوستانه در شرایطی وارد غزه شدند که برخی از مقامات اروپایی اونها رو ناکافی می‌دونن. کمبود آب، برق و گاز مردم غزه رو با بحرانی جدی روبرو کرده. در یکی از آخرین واکنش‌ها سازمان ملل از اتمام ذخیره سوخت در 2 روز آینده خبر داده. گزارش رو ببینیم از همکارم بهنود نورپناه.
چالش کمک رسانی به غزه. ورود کاروان کامیون‌ها به قلمرو تحت حاکمیت حماس. بایدن و نتانیاهو تایید کردند که اکنون جریان مستمر کمک‌های حیاتی به غزه وجود خواهد داشت، اما برخی از مقامات اروپایی میگویند این مقدار کمک کفایت نمی‌کند. الان مهمترین چیز درخواست کمک‌های بشردوستانه برای غزه است. روز اول 20 کامیون اجازه ورود داشتند. دیروز حدود 20 کامیون بیشتر بود. اما در شرایط عادی بدون جنگ روزانه 100 کامیون وارد غزه میشه. پس واضحه که 20 کامیون کافی نیست. حملات موشکی حماس از غزه باید متوقف و افراد روبوده شده باید آزاد شوند. این جزء بدیهیات تنش‌زدایی است و ما باید به فکر احیای روند سیاسی باشیم. اما اولویت در این لحظه ارسال کمک‌های بشردوستانه به غزه است. وزیر امنیت اسرائیل گفته اگر حماس با آزادی تمامی گروگان‌ها موافقت نکند، هیچ ضمانتی در قبال ادامه کمک به غزه وجود نخواهد داشت. آلمان هم که این روزها با موجی تازه از یهود ستیزی دست و پنجه نرم می‌کند، خواستار کاهش رنج 2 میلیون سکنه نوار غزه شده. اگر تروریسم از سوی غزه به همین منوال ادامه پیدا کنه، نمیتونیم فاجعه انسانی رو مهار کنیم. در صورت تداوم این تروریسم نه برای اسرائیل و نه برای فلسطینی‌ها امنیت و صلح وجود نخواهد داشت. خطر جدی وقوع طوفان آتش در کل منطقه وجود داره. همه گروگان‌هایی که در غزه نگهداری میشن باید بدون قید و شرط آزاد بشن. این غیر قابل قبوله که اونها را به عنوان سپر انسانی نگه می‌دارن. نگرانی از بحران انسانی در غزه بسیار جدی است. سازمان ملل گفته ذخیره سوخت در غزه ظرف 3 روز به اتمام میرسد. حدود 90% دکل‌های برق نیز تخریب شدند. کمبود آب هم بیداد می‌کند، چرا که اسرائیل فقط 8% از آب غزه را تأمین می‌کند و این در حالی است که چشم انداز آتش بس همچنان در حالی از ابهام قرار دارد. بهنود نورپناه، لندن. همکارم اردوان روزبه اینجا به ما پیوسته. اردوان، میدونم امروز رفتی در نزدیکی تل‌آویو و تصاویری بهت نشون دادن مقامات اسرائیلی که قابل پخش تلویزیونی نیست. کم در مورد آنچه که دیدی بگو و توصیف بکن که چه دیدی. قراری که امروز تنظیم شده بود از طرف ارتش برای مجموعه فیلم هایی بود که در طول یک هفته گذشته به طور کامل ارتش روی جمع‌آوری اونا کار کرده بودن. فرداد اون فیلم ها مجموعه از فیلم هایی بود که از دشکم، دوربین های روی ماشین ها، از روی دوربین های حفاظتی و دوربین های ضد سرقت و همچنین از روی عمدتاً دوربین هایی که روی بدن خود نیروهای حماس نصب شده بود و همچنین بعضی از مردم ویدیوها جمع شده بود. بعضی از تصاویر خیلی تکان دهنده بود به خاطر اینکه شما در عمل 3 دوربین رو داشتید می‌دیدید. یه دوربین دشکم ماشینی که داشت فرار می‌کرد، دوربینی که اون در واقع نیروی حماس به بدنش بسته بود و دوربینی که بعد گروه‌های نجات از صحنه گرفته بودن. بسیار تکان دهنده بود به خاطر اینکه پیش از این ارتش اسرائیل اعلام کرده بود که عملیاتی که حماس انجام داده عملیاتی بدون ترحم بوده. اما تصاویر موجود که البته ارتش اعلام کرد تازه همون 43 دقیقه ویدئویی که پخش شده در اصل بخشی از یه حجم زیادی از ویدئوهای دیگه است که باز اونها رو جدا کردن که خیلی خشونتاش جدی نباشه. متاسفانه چیزی که در این فیلم دیده شد واقعا انقدر به نظر من انقدر بیرحمانه بود که خیلی از خبرنگار اصلا از سالن رفتن بیرون. در این جلسه امروز 2 نکته خیلی مهم بود. یکی این که سخنگوی ارتش اسرائیل اعلام کرد که به هر حال اونها باور دارن اون کاری که حماس داره میکنه دور از اسلامه و تاکیدش بر این بود که آقای دانیل هاگاری میگفتش که اونا فرق قائلن بین مردمی که در غزه هستن و کسانی که حمله کردن و نیروهایی که در حماس بودن. فردادی که 2 تا از نکته‌هایی که خب اشاره هم شد البته ارتش ترجیح میده راجع بهش الان صحبت نکنیم که تعداد زیادی افراد عادی به جمع
نیروهای حماس پیوستن و وارد خاک اسرائیل شدن. همچنین فرمانده ارشد لشکر غزه امروز اشاره مستقیمی کرد که البته خبرنگارا خیلی ازش سوال کردن ولی حاضر به توضیح بیشتر نشد. اشاره مستقیم کرد، گفت ما شواهد و چیزهایی در دست داریم که نشون میده جمهوری اسلامی هسته‌های آموزش در خود غزه تشکیل داده بوده و این از اون نکته‌ای بود که خب حرف تازه‌ای به نظر من آمد و البته هرچند خبرنگار اصرار کردن گفت به دلایل امنیتی توضیح بیشتر از این در حاضر نمیتونه بده راجبش. یک مشکلی که به نظر میاد اسرائیل در این چند روز گذشته داشته مشکل روابط عمومی بوده، به خصوص که الان بمباران غزه خب خیلی شدت گرفته و آرام آرام ذهن‌ها از اون حمله اول حماس متوجه غزه شده الان و به گمانم همین تصاویری که امروز برای شما و خبرنگاران دیگر پخش کردن میخوان به این طریق روایت این بر رو هم نشون بدن که الزاما نمیتونن در شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌ها پخشش بکنن. تقریبا هیچ کدومش نمیشه پخش کرد. اگر مواردی از این فیلم‌ها هم پخش شده خب غیر رسمی بوده، هیچ جایی نمیتونسته. الان هم اینا میگن ما این فیلم‌ها رو نمیتونیم پخش کنیم. هم دلایل امنیتی داره به خاطر این مسئله شاک و نفوذ امنیتیش مهمه و همین که به هر حال توضیحاتی که درش وجود داره، همین صحبتی که کردم ژنرال ادلشتاین فرمانده عملیات با صراحت تاکید کرد تو این جلسه که نشون میده هسته آموزش جمهوری اسلامی در خود غزه بوده و این اصلا حرف تازه‌ایه. فکر می‌کنم البته ایشون شرکت گفت شاید بعداً بیشتر از این توضیح بدن. ممنونم از تو همکارم اردوان روز به اینجا در اورشلیم با ما و ممنونم از شما که ما رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از اشکلون در جنوب اسرائیل به پایان میبریم.